سردترین نقطه کره زمین که مردم توش زندگی میکنن کجاست؟ اینجا نقطه‌ای روی زمینه که دمای هوا تا -71 درجه ثبت شده، جایی که زندگی روزمره از قوانین متفاوتی پیروی میکنه. این ویدیو درباره روستای اویمیاکونه، سردترین محل سکونت دائمی انسان. اویمیاکون روستایی کوچیک در جمهوری یاکوتا در شرق روسیه است و به عنوان یکی از سردترین نقاط مسکونی دائمی جهان شناخته میشه. این منطقه در حدود 750 کیلومتری شهر یاکوتسک قرار داره و جمعیت اون کمتر از 500 نفره. کمترین دمای ثبت شده در این روستا -71 درجه سانتیگراده که در سال 1933 ثبت شده و یکی از پایین‌ترین دماهای اندازه‌گیری شده در مناطق مسکونی جهان به شمار میاد. اویمیاکون در یک دره محصور میان کوه‌ها قرار داره. این موقعیت جغرافیایی باعث میشه که جریان‌های هوای سرد در منطقه تجمع پیدا کنند و جابجایی هوا محدود باشه. اقلیم این منطقه قاره‌ای بسیار سرده و زمستون‌ها از اواخر سپتامبر آغاز شده و تا اوایل ماه می ادامه داره. در بسیاری از روزهای زمستان دما بین -40 تا -50 درجه ثابته. بارش برف متوسطه، اما سرمای هوا تقریباً دائمیه. تابستون‌ها کوتاه و نسبتاً خشک هستند و دما در برخی روزهای گرم تابستون ممکنه تا 20 درجه سانتیگراد بالا بره، اما این دوره بسیار کوتاهه. سرمای شدید اویمیاکون به دلیل 3 عامل اصلی اتفاق میفته. شماره 1، محصور بودن در دره. شکل توپوگرافی منطقه باعث میشه که هوای سرد که چگالی بیشتری داره در کف دره جمع بشه. این وضعیت مانع ترکیب شدن هوا با توده‌های گرمتر میشه. شماره 2، فاصله زیاد از منابع آبی بزرگ. این منطقه در مرکز سیبری قرار گرفته و فاصله زیادی از اقیانوس‌ها و دریاها داره. به دلیل نبود اثر تعدیل کنندگی آبها دما به سرعت کاهش پیدا میکنه. شماره 3، زاویه کم تابش خورشید. در فصل زمستون خورشید در ارتفاع کمی نسبت به افق ظاهر میشه و انرژی دریافتی سطح زمین بسیار ناچیزه. بازتاب نور توسط سطح سفید و برفی هم مانع گرم شدن زمین میشه. حمل و نقل در اویمیاکون سخت و محدوده. جاده اصلی دسترسی به روستا جاده کلیمای قدیمه که بخشی از اون به جاده استخوان‌ها معروفه. این جاده در بیشتر ماه‌های سال پوشیده از برف و دمای پایین باعث یخزدگی دائمی سطح اون میشه. خیلی از مردم ماشین سواری ندارن چون خودروها باید در طول زمستان روشن بمونن. خاموش شدن موتور در دمایی پایین‌تر از -40 درجه میتونه باعث یخزدگی سوخت، سفتی روغن موتور و ترک خوردگی قطعات بشه. در صورت خاموش شدن خودرو، راه اندازی مجدد اون بسیار دشواره و نیاز به تجهیزات گرم کننده داره. اتوبوس‌ها و وسایل نقلیه عمومی بسیار کم هستند و زمانبندی مشخصی ندارند. پروازهای مستقیم به این روستا وجود نداره و نزدیکترین فرودگاه در چند صد کیلومتری اون قرار داره. در روزهایی که دما بسیار پایینه یا طوفان برفی رخ میده، ارتباط جاده‌ای برای مدتی کاملا قطع میشه. شرایط اقلیمی امکان هر نوع کشاورزی رو از بین برده. خاک منطقه به دلیل وجود پرمافراست حتی در تابستون هم تنها در سطحی بسیار محدود ذوب میشه. بنابراین مردم بیشتر به منابع غذایی حیوانی وابستند. مواد غذایی اصلی شامل موارد زیره: گوشت گاومیش شمالی، گوشت اسب یاکوتی، ماهی‌های رودخانه‌ای و غذاهای پرچرب حیوانی. مصرف سبزیجات و میوه‌ها محدود و وابسته به وارداته. قیمت مواد غذایی تازه خیلی بالاست چون حمل اونها دشوار و زمانبره. اکثر مردم برای نگهداری غذا از سرمای طبیعی محیط استفاده می‌کنند و عملاً یخچال و فریزر خانگی کاربرد چندانی نداره. اقتصاد اویمیاکون کوچیک و وابسته به شرایط طبیعیه. مهمترین مشاغل شامل دامداری اسب‌های مقاوم به سرما، ماهیگیری در رودخانه‌ها و دریاچه‌های اطراف، شکار حیوانات محلی، رانندگی در مسیرهای یخی و حمله‌بار و مشاغل دولتی، آموزشی و خدماتیه.
کار در فضای باز تقریباً برای مدت کوتاهی در روز ممکنه و در دماهای پایین‌تر از -50 درجه فعالیت‌های بیرونی محدود یا متوقف میشه. تجهیزات مخصوص، لباس‌های چند لایه و مراقبت از اندام‌ها ضروریه، چون یخ‌زدگی فقط در چند دقیقه اتفاق میفته. روستا دارای چند فروشگاه کوچیک، یک مدرسه، یک درمانگاه محدود و یک ایستگاه خدمات دولتیه. دسترسی به خدمات پیشرفته پزشکی تنها در شهرهای بزرگتر امکان پذیره که فاصله زیادی با این روستا دارن. اینترنت در اویمیاکون وجود داره، اما سرعت اون بسیار پایینه و در دوره‌های سرمای شدید ممکنه اختلال پیدا کنه. تأمین برق به صورت پایدار انجام میشه، اما مصرف انرژی برای گرم کردن خونه‌ها بسیار بالاست. توی زمستون طول روز بسیار کوتاهه. در ماه‌های دسامبر و ژانویه روشنایی روز بین 2 تا 3 ساعته و خورشید در ارتفاع کمی از افق قرار داره. ولی در تابستان شرایط برعکسه. روزها بسیار طولانی میشن و روشنایی تا 20 ساعت ادامه داره. تغییرات شدید طول روز و شب با عرض جغرافیایی بالا ارتباط مستقیم داره.